برای رسیدن به نظمی که در عمل اینقدر واجبه، الزام و نه انتخاب. یعنی اگه کسی احساس میکنه در امور جاری خودش آدم منظمی نیست، پس اینی که یک کار بزرگتری رو ایجاد بکنه، پس یک اتفاق بزرگتر میفته، خرابکاری بزرگتر میفته یا حادثه بزرگتر میفته. باید اول اصلاح این رو انجام بده. چه کار کنه؟ مجاورت. مجاورت مشابهت میاره بزرگواران. ما بهش میگیم قانون استاد شاگردی. آقا یه مقداری کنار اینایی که اینجوری فکر میکنن بیشتر باش، مجاورت بیشتری داشته باش، رفت آمد بیشتری داشته باش. چرا میگیم حرم رفتن؟ اصلا من بوده یه آقای اومد پیش من، بعد من براش نوشتم شما چهارشنبه ها تشبرت حرم مطهر آقا علی ابن مسرزا علیه السلام و اونجا باشید دو ساعتی تا حالتون خوب بشه. گفت ببخشید از اسم من معلومه که من مسیحیم، من کیش شما نیستم. گفتم من متعش شدم شما کیش من، من فقط شما رو یه جای فرستادم که اونجا شفا میده. حالا شما انسان هستی؟ اونجا شفا میده. میدان عظیم انرژیست و هر کی در این میدان عظیم انرژی قرار بگیره حالش خوب میشه. مشکل این آقا این بود که کمبود انرژی داشت، کمبود محبت از اطرافیان داشت، فقط از حیوان خانگی که در خانه نگهداری میکرد، به قول خودش میگفت من فقط از همون محبت میبینم، اونم به شرطی که یه استخونی چیزی بهش بدم. خب ما میگیم این آدم کمبود محبت داره، این کمبود محبت رو باید چیکارش بکنیم؟ باید بفرستیم انرژی لازم رو از یه جایی کجا بفرستیم انرژی لازم بگیره؟ خب بیمارستان که جای خوبی نیست برای که آدم انرژی لازم بگیره، پس باید بفرستیمش یک جایی که انسان ها برای دعا به درگاه خداوند میان. هر جایی که برای دعا به درگاه خداوند انسان ها دور هم دیگه جمع میشن، یه قانون اتفاق میفته به نام قانون سینرژی. در قانون سینرژی در فیزیک میگه هر انسانی یه حاله انرژی داره، کنار یک انسان دیگه قرار بگیره که یک حاله دیگه از انرژی داره. در ریاضی میگن یک با یک میشه دو. در قانون سینرژی میگه یک انسان پر انرژی یا حاله از انرژی کنار یک انسان دیگه که قرار بگیره 2 میلیارد واحد انرژی تولید میکنن. برای هم عجب دینی داریم، عجب دینی داریم، بدون تعصب مبتنی بر علم روز روانشناسی عرض میکنم عجب دینی داریم. خوشا به حالمون که به آیین محمد آل محمد. زاده شدیم، شیر خوردیم و امروز با عشق حسین داریم زندگی میکنیم. چقدر زیباست، چقدر زیباست که این میگه وقتی انسان ها هم میگه صله رحم جمع، نماز جماعت جمع، کلاس دانش جمع، همه رو به جمع، میگه من به جمع شما برکت میدم، میگه هر جا شما جمعید منم هستم. عجیبه ها، خدایا تو کجایی صدای منو بشنوی؟ میگه من هر جا هستم که شما با هم جمعید، منم اونجا. چه دین قشنگیه، به جمع، به اتفاق، به متفق بودن، به دست در دست هم دیگه دادن، به یک قبله سجده کردن، همه به یک سمت 13.5 درجه جنوب غربی یک نقطه که اون نقطه انرژی زمین از اونجا ساطع میشه. عجب زیباست. پای بحث جغرافی دانا که میشینی بعد میای میذاریش تو کالیته بحث علمی، چقدر زیباست. به یک نقطه در چه حالت؟ حالت مخلوطی شکل. بهتر نگاه کن هواپیما رو چرا این حالت میسازن؟ دیدید بیزی مانند، به خاطر که کمترین اصطکاک رو با هوا داشته باشه و بیشترین سرعت رو داشته باشه. خوشگلی ها بر خوشمزگی ها امروز چربیده، دنبال چیزهایی هستم که محبت یک انسان رو از حیوان طلب میکنم، از حیوان دست آموزی که امروز این بهش گوشتی بده، غذایی بده، دوم برای این میتکنه، کسی دیگری فردا برای دیگری فردا. ولی من محبت از اون گفتم حرم مطهر تش ببرید. شما تشمیرت حرم مطهر با همون آب داخل حوضا دست صورت خودتون رو بشورید. اون آب رو ما برای آزمایش بردیم،
مبحثمون مسائل این شکلی نیست، ولی دلم هم نمیاد آدم کنار مرجع منور آقا علی ابن موسی رضا درس بده نگه از آقا از اون آب برد به دست و صورت خودتون از آب بزنید. بعضی وقتا تو حرم متعلق کسی عطرایی به لباساتون میزنن مثلا، حالا از اون آبا به لباساتون بزنید. در آزمایشاتی که گرفته شده، البته یک پروفسور ژاپنی هم در این زمینه خوب کار کردن، کتابشون هم دادن، یه آبی گذاشتن دعا خوندن، یه آبی گذاشتن در یه فضای تنفر ایجاد کردن، این نفرت ایجاد کرد، بعد آزمایش کردن دیدن این آب غیر قابل استفاده است، ولی این آب مضاعف شده خواصش. در این قانون جمع بودن ما مقدار انرژیمون میره بالا، بر همین محل کار محل مقدسیه. افراد کنار هم دیگه با نیت کسب روزی، که میگه از صبح که از خونه مردی برای ارتزاق زن بچهش بره بیرون، حادثه‌ای براش اتفاق بیفته، شهیده مبارک. ببین به جمله واژه نگاه کنید، مزین کنید محل کارتون رو، ذهنتون رو، فکرتون رو به کلام خدا. خب حالا ما برای رسیدن به این نظم در عمل چه قواعدی رو باید رعایت کنیم؟ یک، تغییر در الگوی مصرف. تغییر در الگوی مصرف. در قدیم مصرف یه رفتار اقتصادی بود، بر همین افرادی که غنی تر بودن بیشتر مصرف میکردن و فقرا کمتر مصرف میکردن. با اومدن تلویزیون به داخل خونه، با اومدن باز شدن درها، حریمها، مرزها، دیوارها، مصرف تبدیل شد به وسیلهی برای ابراز شخصیت. یعنی اگه کسی بیشتر مصرف کند پس حتما انسانی دارای شأن و شخصیت بالاتر و بیشتر. خب در مصرف بالا برای ابراز شخصیت همون اتفاقی میفته برای زمانی که بچه در خونه دروغ میگه. بعضی میگن که بچه ما خیلی دروغ میگه چه کنیم؟ میگیم تخریب شخصیت شده داخل خونه، برای بازسازی شخصیت خودش شروع کنه به دروغ گفتن. باید تخریب شخصیت متوقف بشود داخل خونه تا دروغگویی بچه هم متوقف بشه. ما میگیم وقتی مصرف داره میره بالا که شخصیت ابراز بشه، دیده بشه، بگن به به خانم فلانی چه ریخت و پاشی کرده بود، به به خانم فلانی چجوری بود، لباس آقای فلانی چقدر شیک بود، فلانی چقدر اینطوری بود، این باعث میشه که یک اسراف به وجود بیاد. خب چشم هم چشمی به وجود میاد، این عارضه فرهنگی، این بیماری فرهنگی، مقایسه به وجود میاد. چرا اون اینجوریه من اینجوریم؟ چرا خدا به اون داده به من نداده؟ حتی دیگه به حوزه خدا و مدیریت خدا هم وارد میشیم، دیگه حالا میخوایم خدا هم آنگونه مدیریت کند که ما میپسندیم، جهان هستی رو با این همه نظمش.